سرخط خبرهای مهم. روبل در تاجیکستان گران شد. راه جلب جوانان به ارتش کدام است؟ تعداد کشته شده ها در غزه به بیش از 5000 رسید. روزتان بخیر باشد بیننده های عزیز. شما برنامه نویدی بامدادی را تماشا دارید که از دوشنبه تقدیمتان می شود. امروز سه‌شنبه 24 اکتبر. قرب روبل روسی که چند مدت در حال پایین روی قرار داشت تا چند روز اخیر بالا رفته است. بانک ملی صبح امروز 1000 روبل روسی را حدود 116 سامانی مقرر کرده است. حالا که هفته گذشته در کشور 1000 روبل 112 سامانی ارزش داشت. در آخر ماه ایون روبل به بی‌قرب شوی آغاز کرده در نیمه های ماه آگوست بار اول در 17 ماه آخر به نقطه پایین ترین رسید. روز 14 آگوست یک دلار آمریکایی به 100 روبل برابر گردید. در پی افت روبل روسی پولهای کشورهای آسیای مرکزی نیز ارزان تر شدند. پایین و بالاروی قرب روبل روسیه در تاجیکستان یک موضوع مهم است، چون هزارها مهاجر تاجیک مبلغ خود را با روبل به وطن می‌فرستند. وزارت معارف روسیه گفت سازشنامه را با تاجیکستان درباره اعتراف رتبه و عنوان‌های علمی به اجرا درآورد. در اظهارات وزارت از 20 اکتبر آمده است این سند برای رشد همکاری و تبادل علمی دو کشور مساعدت می‌کند. مراسم امضای سازشنامه درباره اعتراف عنوان‌های علمی دانشمندان روسیه و تاجیکستان 3 مارس امسال در دوشنبه و با اشتراک وزیران معارف دو کشور ولیری فالکوف و رحیم جان سعیدزاده برگزار گردیده بود. این در حالی است که موضوع عنوان‌های علمی در تاجیکستان در پس منظر افشاگری‌های پیوسته وبسایت دیسرنت بعد از سال 2018 جنجال برانگیز شده است. نام بسیاری از عالمان و مقامداران بلندپایه عمل کننده در تاجیکستان که عنوان‌های نامزدی علم و دکتری را بر اساس متن‌های نسخه بردار شده از کارهای علمی دانشمندان دیگر اکثر دانشمندان روس گرفتند آشکار شد. بسیار از مؤلفان در برابر اتهام اثردوزی سکوت را پیشه کردند. تعدادی کمی گفتند که در حق آنها تهمت شده است. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه ترین اخبار، گزارش های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. این شب و روز در تاجیکستان معرکه دعوت تیر ماهی به خدمت ادامه دارد و وزارت مدافعه از اجرا شدن 66% نقشه خبر داد. در حالی که مقامات سالهای اخیر از زیاد شدن شمار خواهشمندان خدمت در ارتش توصیف می کنند، شکایت ها از منطقه ها کم نیست. اکثریت دلیل فرار از ارتش را در شرایط ناخوب و مهترسالاری یا دیدفشین عنوان می کنند. این دفعه ما از ساکنان پرسیدیم که به نظر آنها راه‌های جلب جوانان به ارتش کدام است؟ شرط و شرایط خوب کردن در کار، شرط و شرایط مقصد خدمت کردن و لباس و تامینات لباسی و تامینات خوراک سر وقت و با خوراکای سرغذا با فکر من از یک طرف سالش هم وقتش هم کم کنی خوبه. شاید اکنون در مابین 6 ماه و 1 سال نه اونقدر چیزا یاد گیرن، که از همه خوبتر و شرط و شرایط مقصد کنترل با گفته روسو کنترل بسیارتر باشد، خوبتر که از جانب مقصد با گفته مردم زنبیلو نه اومدگی رو غم نزنن، به فکرم بسیارتر میروند. حاضر هم رفته ایستادن، بعد اگر با کنترل خوبتر باشد بسیارتر. در عائله دوست داشتن وطن را، دوست داشتن میهن خود را، دوست داشتن عائله خود را، دوست داشتن خلق خود را، مادر خود را انکشاف دادن در کار است. کدام وقتی که فرزندان، جوانان مادرش را دوست می دارد، عائله‌اش را دوست می دارد، خودش را در خودش خودشناسی را میفهمد، او وطنش را دوست می دارد. وقتی که وطنش را دوست داشت آدم، انسان همه وقت در فکر حفظ حمایه وطن می شود. همه وقت وطن خود را حمایه کردن را، گلگون شکوفانی وطن را فکر می کند. من با یگان لگوت یعنی که امتیاز یگان کمک میکردن. مثلا خیلی کردست هم میدونیم یگان معاش میدادن، خیلی کم هم باشه همی سالداتو دا
حالی هم بسیارش با خواهش خودش رفته است. چند پیشینه بسیار شدگی خیلی باز هم ذوق میکردن جوانو برای خدمت رفتن. خدا دختران میفتن که کسی که خدمت نکرده و نگود نه. آوازی کسی که رسیا نره میگن نگود نه. تو خدمتشون نمیکنن که رسیا نیست. با فکرتان ما باید چیکار کنیم که جوانان؟ نه که هیچ جاکیم وابسته هم پای پدر مادرای هم جوانان که باید وطن دوست بدارن. وطن که دوست نداشتی تو خودت دوست نمیداری. سرحدورا چاستو چخیل زندگی مثال سالدات ها با نظر پیش چخیل بودو حاضر چخیل شرایطش چخیل خورد و خوراکشون چخیل و او بعد چی گفته چی اشکال همین را نشان دادن که تست همین اخبارات و نویگری ها و بینندگان عزیز شما هم می توانید زیر این برنامه برایمان نظر و پیشنهادهای خود را نویسید. وزارت تندرستی غزه روز 23 اکتبر گفت از آغاز جنگ بین حماس و اسرائیل در بیشتر از 2 هفته اخیر 5087 فلسطینی کشته شدند. بر اساس این گزارش زیاده از 2000 آنها کودک بوده، نزدیک به 15300 نفر دیگر هم زخمی هستند. جنگ روز 7 اکتبر امسال بعد از حمله حماس به جنوب اسرائیل که زیاده از 1400 کشته بر جای گذاشت آغاز شد. گروه فلسطینی حماس بیش از 200 نفر را گروگان گرفته است. هواپیماهای جنگ اسرائیل صبح 23 اکتبر بار دیگر غزه را بمباران کردند. همزمان سربازان اسرائیلی در منطقه های زیر محاصرهشان در قلمرو فلسطین با جنگجویان حماس درگیر شدند. سازمان ملل متحد میگوید غیر نظامیان در غزه با کمبود خوراک و آب دچار هستند و از بمباران ادامه‌دار نیروهای اسرائیلی جای مناسبی برای پنهان شدن ندارند. بخش یک روز تاریخ را همراه می‌بینیم تا از مهمترین تحولات تاریخی برای امروز بی‌خبر نمانیم. از سال 1948 هر سنه 24 اکتبر چون روزی سازمان ملل متحد تجلیل می شود که به مناسبت تأسیس این نهاد بین المللی ایجاد شده است. این سازمان که فعالیتش به متحد کردن کشورهای سیاره، کمک در حل نزاع‌ها و مبارزه با فقر و نابرابری و دفاع از حقوق بشر روانه شده است، از سال 1993 در تاجیکستان صاحب استقلال هم فعالیتش را به راه ماند. 24 اکتبر سال 1956 ارتش اتحاد شوروی به خاک ونگریا وارد شد که در اوج اعتراضهای ضد کمونیستی و اختلافهای سیاسی قرار داشت. نارضایتی قشر عظیم جامعه از نفوذ مسکو، محکوم کردن میراث استالین، تلاش خارج شدن از سازش ورشو 200,000 ساکن ونگریا را به کوچه‌ها برآورد. مسکو 6,000 سرباز و تانک و توپ‌هایش را وارد بوداپشت کرد و در نتیجه زد و خرداد تا 100 نفر کشته شد. نظام کمونیستی دست نشانده مسکو زوراً برقرار شد و تنها 30 سال بعدش با سقوط نظام کمونیستی در اتحاد شوروی از بین رفت. بر اساس یک تصمیم پرزیدنت و شورای عدلیه تاجیکستان بعد 24 اکتبر سال 2012 سودیه یا دادرس‌ها برای اشغال وظیفه به مدت بی‌مهلت اجازه پیدا کردند. ولی چون این تغییراتی که جزئی از اصلاحات دادگاهی تاجیکستان دانسته شده است، بار دیگر به اهمیت اصولاً دیگر کردن شرایط کار دادرس‌ها را در کشور تاکید نمود. بر اساس قانون سودیه‌ها را در کشور تنها پرزیدنت حق دارد تعیین و برکنار کند و همین مقررات به قول حامیان حقوق بی‌طرفی و مستقلیت کار و قرار دادرس‌ها را کاملا از بین میبرد. و بانک ملی قرب ارزی خارجی را برای امروز چنین تعیین کرده است. بینندگان عزیز، تشکر که تا این لحظه ما را تماشا کردید. تا فردا در همین وقت ساعت، خدا نگهبانتان.